زادروزت مبارک، زادروزت مبارک. السلام ای آفتابی دین و ملت را قمر، السلام ای نوری پاکت باغی جنت را ثمر، السلام ای ذاتی تو از کل اشیا با خبر، السلام ای بهترین جمله اولاد بشر، الصلاة و السلام ای سید خیرالبشر. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه‌های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. از آن سربلند و سرفرازیم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو مهمان کاشانه‌های پرفیض شماییم. در این شام زیبا، در این لحظه‌های فرح افزا، آن نفرانی که جشن مولود و یا دیگر صحنه‌های فرح بخش حیاتی را جشن می‌گیرند صمیمانه تبریک و مبارکباد می‌گوییم. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک، خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی آن نفرانی که در این سنه جشن مولود دارند تبریک و تهنیت گفته حسن آغاز میبخشیم. باعث تبریکاتی و شادباشی است که در این شام زیبا و رنگین گلدختر خاندان صبرینه بانو جشن زادروزی دارند. صبرینه جان، شما را با این سنه فرح بخش تبریک و تهنیت میگویند پدر و مادرتان. خویش و تباران صمیمانه شادباش گفته برایتان سلامتی، عمری دراز بی خزان، طالع بلند و خوشی های جاویدانه را آرزو نموده چنین میگویند: صبرینه جان زیبا، همیشه زیبا باشی، یک دختری نازنین و دانا باشی، در مولد تو جمع شوند خویش و تبار، با ما باشی، عزیز دلها باشی. زادروز مبارک باشد. و خیلی افتخارمند از آن می شوند و می گویند که امروز دختر زیبای ما صبرینه بانو چراغ خانه ما مولود دارد. در این روز فیروز به او سلامتی، عمری دراز بی خزان، طالع بلند، رزق فراز و تمام خوشی های رنگین نورسی را آرزو داریم. خداوند همیشه شادی را هم قدم عمرت گرداند، غم را هرگز نبینی. بگذار همیشه در فضای خاندانمان شاد باشی و تنصیحت. ای کاش خدا عمری درازت بدهد، اقبال بلند رزق فرازت بدهد، خاره نزند به پا تو را نوری بصر، در ملک طرب 100 در بازت بدهد. جشن مولود مبارک باشد. گلدختر خاندان صبرینه بانو. ای دختر مهربان دادا، باشی تو قرین جان دادا، خواه دل من سعادتت را، سرسبزی آرمان دادا. گلخنده بروی تو مبارک، ایام نکوی تو مبارک، ای گوهری کان زندگانی، ای سرخط اوج شادمانی. 100 سال دیگر تو زنده باشی، گل چین زیباغ نوجوانی. گلخنده بروی تو مبارک، ایام نکوی تو زادروز مبارک. میگویند پدرجانشان با 100 جهان آرزو و امید و شادی و خرسندیشان. میلاد مبارک باشد گلدختر خاندان صبرینه بانو. زادروز نکوی عمر بادا تبریک، این یک زی هزاری عمر بادا تبریک. در اوج و برار بخت و طالع تو باد، این اوج و براری عمر بادا تبریک. با چنین بیت تبریکاتی باسم گلدختر خاندان صبرینه جان شما را تبریک و تهنیت میگویند بیبی مهربانتان برفی و کل خویش و تباران، پیوندان و نزدیکان صمیمانه شادباش گفته برایتان تمام خوشی های رنگین کودکی را آرزو نموده چنین میگویند: نبیره زیبایم، نبیره بسیار دوست دارم صبرینه جان، مولود نکویت مبارک باشد.
اجازت ده تو را در این روزی فرح افزا، شادی و نشاط از نام خودم، پیوندان و نزدیکان شاد باشد بگویم. برای تو گل خاندانمان، جگربند عزیز و مهربانمان، صحتمندی و سربلندی، بخت سفید و عمری با برکت، تمام خوشی های عالم را آرزو داریم. مولود خجستت مبارک باد جان و جگرم، زیبا صنمی کاشانه من دخترم. تا جهان باشد همیشه شاد باش، باش دل شاد و ز غم آزاد باش. هستی تو خرمی بخشد به ما دعا میکنیم همیشه سلامت باش. زادروز مبارک باشد. و بیبی جانشان میگویند که نبیرم صبرینه، اناری دانه دانه، در خانه‌ام او باشد دخترکی یگانه. او دخترکی زیبا، خوش سخن و دلربا، به گپ بیبی جانش گوش میدهد دایما. دیگ و طبق را شوید، به پیوندانش گوید، یاری دهد به بیبی جانش بهانه ها نجوید. زادروزت مبارک باشد نبیره دوست رویم صبرینه جان. روز زادروز شما شایسته باد، خرمی و خوشدلی پیوسته باد. ارمغان ما در این روز مراد، دسته دسته هدیه و گل دسته باد. با چنین بیت تبریکاتی باز هم گلدختر خاندان صبرینه جان شما را تبریک و تهنیت میگویند. تقاهایتان قهرمان سفرعلی، خالتان ملکیه، ینگهتان گل جهان، پاچویتان مقصود جان و کل پیوندان و نزدیکان خویش و اقربا صمیمانه شاد باش گفته برایتان چنین میگویند. صبرینه بانو هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی به بها رساند. در روزی تولدت صبرینه، صد بار دیگر خدا رساند. زادروزی نکو مبارک باشد، 100 سال بیزی، 101 سال بیزی، خندیده و بالیده و خوشحال بیزی. مولودی تو امروز به عالم تبریک، خوشحال به 100 سال و چو امسال بیزی. زادروز مبارک باشد. از بخت خندانت بینیم، چون لعل رخشانت بینیم. در هر بهاری عمر خود دائم گل افشانت بینیم. زادروز مبارک باشد. مبارک جشن میلادت همایون، بخواهم دولت بر عمرت افزون. نگردد کم حضورت بین مایان، که محفل با تو میگردد دیگرگان. زادروز مبارک باشد. از خنده بخت همیشه خرم باشی، خوشنود زیما و همه عالم باشی. ما دستی دعا بهر شما برداریم، ای دیده دل دور ز همه غم باشی. با چنین بیت تبریکاتی بازم صبرینه بانو را تبریک و تهنیت میگویند. کل خویش و تباران پیوندانشان شایسته ضمیره و خویش و تبار تبریک و تهنیت گفته به صبرینه بانو میگویند. صبرینه جان تو را با 100 جهان آرزو و امید تبریک و تهنیت میگوییم. برایت سلامتی، عمری دراز بی خزان، طالع بلند و خوشی های رنگین را آرزو نموده میگوییم. شما را با این روزی فرح و نکویتان تبریک گفته از درگاه الهی به شما تنی صحت و خاطر جمعی، دلی شاد و بیغمی و تمام خوشی های روزگار را آرزو داریم. ما فخر از آن میکنیم که چنین گلدختری زیبای در پهلویمان داریم. چو صدی پیر گردی کم نبینی، چو حافظ شاد باشی غم نبینی، چو جامی عاقل و فرخنده باشی، چو سینا در دل و در دیده باشی. زادروز مبارک باشد. شوید 100 ساله و درد نبینید، زی عمر خوشگذر گرد نبینید. زی عمر خوشگذر ای صبرینه جان، به 100 سال دیگر گرد نبینید. هرچی مقصود دلت باشد دهد پروردگار، گر تو یک باشی خداوند بدهد 1000 و 100,000. زادروزی تو بوی بهار آورده، پیغام و فرح به نزدیکان آورده. زادروز مبارک باشد. چشمی که تو را ندیده بود چشم دل است،
مرجان سریشک چیده بود چشم دل است. نادید به جزئیات در لوح خیال، عکسی رخ تو کشیده بود چشم دل است. چشم دل همگان، گل دختر خاندان، عزیزی پیوندان و نزدیکان، صبرینه بانو، شما را باسم تبریک و تهنیت میگویند. ینگه مهربانتان گل جهان، تقایتان قهرمان و کل خویش و اقربا، پیوندان و نزدیکان، صمیمانه و صدقاً شاد باش میگویند. برایتان تمام خوشی های روزگار را آرزو نموده چنین میگویند. صبرینه جان، تمنا میکنیم که 100 ساله شوید. شما را با فرارسی روز مولودتان تبریک و تهنیت میگوییم. برایتان از درگاه خداوند بزرگ عمری درازی با برکت، سربلندی و سلامتی و خوشی های روزگار را آرزو داریم. زادروز مبارک باشد. چو خورشید فروزان صبرینه، تو چون نجم درخشان صبرینه. خیالم با دل لبریز عشقت، زری صافی زرافشان صبرینه. درد و رنج را نبینی، همیشه شاد باشی، خندان باشی، خرسند باشی. زادروزی نکه مبارک باشد. صبرینه جان، از بخت خندانت بینیم، چون لعل رخشانت بینیم. در هر بهاری عمر خود دائم گل افشانت بینیم. زادروز مبارک باشد. در خانه‌تان فیض و طرب و سر باشد. جانتان ز غم و درد و بلا دور باشد. آرزو و دعا و تمنای ما این است، زادروز خجسته تان مبارک باشد. مولود برایتان مبارک باشد. آرزو میکنیم در فضای خاندانتان پیوسته شادی و سرور، شادمانی و نکویی ارزانی باشد. میلاد عمر مبارک. تمنا میکنیم با قلب سرشار، شما را باد عمری خوش مددگار. زادروز مبارک باشد. یک عمر خدا گفته تو را گفتم من، یک عمر تو را گفته خدا گفتم من. در شعر و غزل 1000 بار از سر صدق، سوگند محبت و وفا گفتم من. باشد که در فضای خاندان شما محبت و وفا، صدق و صفا، مهر و صمیمیت مدام هویدا باشد. آرزو میکنیم به آرزوهای بی‌بهاتان، به مقصود دلتان خداوند متعال برساند. بر این دلی سرکشم هرچی دلم خواست میطلبم، شب تا سحر از خدا تو را میطلبم. گفتا ز خدا باز چی ها میطلبی؟ گفتم که ببخشای خدا میطلبم. باشد که به همه طلب و مقصود دلتان برسید، همواره شاد باشد، مسرور باشد، خندان باشد. هیچگاه غم و درد کاشانه شما را نکوبد. همیشه و همواره سلامت و شاداب، پاینده و موفق، کامگار و سعادتمند باشد. با چنین تمنیات اینجا می رسیم به پایان برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو. با شما بودیم راوی برنامه من دلافروز حفیظ، تنظیمگر خیام جورایف. سلامت و سربلند باشد. زادروز زادروز زادروزت مبارک. زادروز زادروز زادروزت مبارک.